آب و هوا آفرید، درخت و گل و سبزه را آفرید. اسم مرزوست، ولد علی محمد، صنف پنجم، مکتب فرازندیشه. فکس مکتب برنامه سرفیلی داریم. وقتی که از مکتب میرم کارخانگی خود انجام میدم، درس خود میخوانم، باز بعد از او کورس نقاشی میرم. یک ماه میشه که به نقاشی علاقه‌مند شدم. در آینده میخوایم یک نقاش شم. از حکومت میخوایم که مکتب رو باز کنه، دخترها 12 رو بخوانن فارغ شوند. با اطفال پیام داریم که درس خود بخوانن و غیرحاضری نکنن، حرفای استاد خود گوش کنن.